آیا تا حالا اصطلاح رف پوینتس به گوشتون خورده؟ میدونین رف پوینت ها چیا هستن؟ آیا میدونین که رف پوینت ها مهمترین نکاتی هستن که باید در مصاحبه شغلی و قبل از اون در رزومه به اونها پرداخته بشه و هر چقدر که در واقع اونها جلوه بیشتری در این دو مقوله داشته باشن، مخصوصا مصاحبه شغلی، موفقیت شما افزایش پیدا میکنه. سلام و درود، من مجید بستامی کریر کوچ هستم و توی این ویدیو میخوام یکی از مهمترین موارد مربوط به مصاحبه های شغلی و رزومه ها که متاسفانه کمتر از هر نکته دیگه‌ای افراد ازش اطلاع دارن و بهش توجه میکنن رو براتون توضیح بدم. با من همراه باشید در این ویدیو. پوینت یعنی چی؟ REV R-E-V اینها در واقع ابتدای 3 تا کلمه هستن: Relevant, Exceptional, Verifiable. شما وقتی در مصاحبه شغلی شرکت میکنید خیلی مهمه که تمام پاسخهایی که شما به پرسش ها میدید به نوعی این 3 تا نکته رو رعایت بکنن. حالا بسته به نوع پرسشی که از شما سوال میشه ممکنه که بعضی از اینها یک جلوه بیشتری داشته باشن، اهمیت بیشتری داشته باشن، بشه بیشتر در واقع روشون تمرکز کرد، بعضیا کمتر. ولی مهم اینه که وقتی یه فردی میاد پاسخهای شما رو مرور میکنه، مثلا مدیر HR یا مسئولی که قرار تصمیم بگیره، حالا چه در پایان همون جلسه یا چه زمان دیرتر وقتی کاندیداهای نهایی رو دارن با هم مقایسه میکنن که اول جاب رو به کی آفر بدن، خیلی مهمه که وقتی به پاسخهای شما نگاه میکنن این 3 پوینت در سرتاسر اون پاسخها خیلی جلوه روشنی داشته باشه. خب اینا چی هستن؟ اولش اینه که پاسخهای شما رلوونت باشن. رلوونت باشن یعنی چی؟ یعنی این که شما این پاسخها رو در ارتباط با اون شغل و اون در واقع کمپانی داده باشید. اگر شما یه سری پاسخ از قبل حفظ کرده باشید، همین اتفاقی که اکثر افراد انجام میدن، یه سری پاسخ‌ها از پیش آماده دارن، یه سری مثلا تمپلیت ها رو نگاه میکنن، یه سری توتوریال نگاه میکنن، بعد فرق نمیکنه که کارفرمای مورد نظر چیه، هر سوالی که ازشون میشه در اون پاسخ رو میدن. گاهی موقع این پاسخ‌ها خیلی پاسخ‌های خوبی هم هست، اما مرتبط نیست با اون پوزیشن. مثلا فرض کنید یکی از شما میپرسه که نقاط قوتتون چیه. حالا شما 2 تا 3 تا نقطه قوت برای خودتون حفظ کردید و فرقی هم نمیکنه. این نقاط قوت رو همیشه بیان میکنه. نقاط قوت شما هم هست، واقعا درست هم هست، شما خیلی خوبم اونا رو بیان میکنید، اما اینا رلوونت به اون کار نیستن یا به اون پوزیشن یا به اون شرکت نیستن، به اون نیازی که اون شرکت داره در واقع مرتبط نیستن. این رلوونسی اولین نکته است. یعنی اگر شما مثلا فرض کنید 20 تا نقطه قوت دارید، شما برای هر جابی باید نگاه بکنید که اونا بیشتر از هر موردی به چی نیاز دارن. شما برید تو اون 20 تا مورد بگردید، اون 2 تا 3 تایی که بیشترین تناسب رو داره با اون نیاز کارفرما، اونا رو انتخاب کنید. این میشه بحث رلوونسی، میشه پوینت اول. حالا این تو هر سوالی، ما یکی از کارهایی که توی در واقع ماک اینترویو میکنیم که برای آماده کردن افراد هست برای اینترویو، همیشه متناسب با وضعیت فرد و متناسب با اون جابی که براش تقاضا داده میایم روی این نقاط در واقع تمرکز میکنیم. اون که چه چیزایی بیشتر از همه در پاسخهای اون فرد متقاضی رلوونت هست به نیازهای در واقع اون کمپانی. پس این میشه پوینت اول. حالا این توی رزومه هم هست. شما وقتی اصطلاحاً رزومه ها رو کاستماایز میکنید، ما در ویدیوی دیگه توضیح دادم انواع رزومه ها رو و یکی از اون نوعها در واقع کاستماایز کردن رزومه از رزومه کاستماایز شده هست. شما وقتی رزومه رو کاستماایز میکنید یعنی چیکار میکنید؟ یعنی میایید مواردی که بیشتر از همه مرتبط هست به اون کارفرمایی که در واقع شما مستقیما دارید براش اپلای میکنید، میاد اون موارد رو در واقع برجسته میکنید، بولد میکنید نه اینکه توی رزومه با حروف بولد نشون میدید، نه، مثلا توی تسکا با جابجا کردن اون کارهایی که شما انجام دادید اون مواردی که مهمتر هست رو میارید، یا توی اسکیلا اون مواردی که در واقع مرتبط تر هست به کار اونا رو میارید، یا توی اچیومنت ها اون مواردی که فکر میکنید برای کارفرما خیلی مرتبط با اون چیزی که نیاز داره هست اونا رو میارید. این میشه بحث رلوونسی. قبل از این که پوینت بعدی رو توضیح بدم میخوام یادآوری بکنم که اگر در کانال ما سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و روی اون علامت زنگوله هم کلیک کنید تا هر موقع ویدیو جدیدی منتشر میکنیم ازش باخبر باشید. پوینت دوم
بحث اکسپشنال بودنه. یعنی مهم این نیست که فقط شما چقدر هیستوری دارید، چقدر تاریخچه دارید، یه کاری رو انجام دادید، یه سری تسکایی رو انجام دادید، یه سری مأموریتایی رو، وظایفی رو بر عهده‌تون بوده انجام دادید. مهم اینه که نسبت به رقبای دیگه‌ای که در اینترویو شرکت کردن شما چقدر اینها رو در واقع به شکل اکسپشنال، به طور خیلی برجسته و ویژه‌ای متمایز از بقیه انجام دادید. و اگر شما نتونید خودتون رو به عنوان یه فرد برجسته نسبت به بقیه نشون بدید، هر کدوم از اون کاندیداهای دیگه که بتونن این کارو بکنن در واقع از شما جلو میافتن. پس اکسپشنال بودن این که ما از طریق آمار و ارقامی که میاریم، از طریق معرفی اچیومنت هایی که داشتیم، از طریق تنوع در واقع اسکیل هایی که انجام دادیم، اکسپریانس هایی که داشتیم، از طریق اون پروژه های ویژه‌ای که انجام دادیم و نمونه های اون بتونیم نشون بدیم که ما به شکل اکسپشنالی، به شکل خیلی برجسته و ویژه‌ای در واقع این کار رو انجام دادیم. این سبب میشه که در جاب اینترویو در واقع از بقیه جلو بیافتیم. و همینطور تو این مثالایی که میزدم میدیدین که یه پای این توی رزومه است. یعنی تو رزومه در واقع اگه شما بتونید با آمار و ارقام و اون اطلاعاتی که تو رزومه میدید این برجسته بودن رو نشون بدید، شانستون برای اینکه اینترویو بگیرید بیشتره. بعد تو اینترویو از طریق پاسخ به سوالات، داستانایی که تعریف میکنین، تجاربی که داشتین، میتونین این وضعیت اکسپشنال رو در واقع بیشتر توضیح بدید به کارفرما. پس این پوینت دوم بود. پوینت سوم چیه؟ وریفایبل بودنه. وریفایبل بودن یعنی چی؟ یعنی کارفرما بتونه به شکلی این اطلاعات رو راستی آزمایی بکنه. راستی آزمایی کردن فقط این نیست که فرد بره مثلا زنگ بزنه به کارفرمای قبلی شما و ببینی که شما درست میگید یا نه. خب البته این یه روش مرسومیه، دلیل این که از شما میخوان که رفرنس معرفی بکنین که یه بخشی از سوالاتی که از رفرنس شما میپرسن همین وریفای کردن اطلاعاته. حالا چه مسئولیت هایی که داشتین، چه پوزیشنی که داشتین، چه ادعایی که مثلا در مورد ویژگی های کارتون کردین، اینا رو تو بخشی که دارن با رفرنس های شما صحبت میکنن میتونن وریفای کنن. اما مهمتر از اون اینه که اون اطلاعاتی که شما میدید، اون اعدادی که شما بیان میکنید در رزومه، در جاب اینترویو، داستانهایی که بیان میکنید، اونا همه بتونه کمک کنه به این بحث وریفایبل بودن. هم بتونه مقایسه بکنه در واقع شما رو با اون نیازی که کارفرما داره. یعنی کارفرما یه آیدیال تایپی تو ذهنش هست از اون کسی که میخواد استخدام کنه. مثلا میخواد که شما این تعداد ریپورت در هفته یا در ماه بدید، این تعداد نیرو رو مثلا منیج کنید یا لید کنید و نظایر اونها. حالا با اون آمار و ارقامی که شما در رزومتون می نویسید یا در جاب اینترویو بیان می کنید که همونطور که گفتم بحث رف پوینت ها مهمترین بحثش در جاب اینترویو هست، کارفرما در واقع میتونه با مقایسه با اون آیدیال تایپ در عین حال که ببینه شما اکسپشنال هستید یا نیستید یه مقدار وریفای هم بکنه. یه وقتایی این که میگیم افراد خیلی اقرارآمیز در مورد خودشون صحبت میکنن چون تو این مرحله دارن علیه خودشون عمل میکنن، در حالی که فکر میکنن دارن خودشون رو اکسپشنال میکنن، ولی چون اطلاعاتی که میدن میک سنس نمیکنه، معقول نیست. وقتی کارفرما داره این اطلاعات رو ارزیابی میکنه، راستی آزمایی میکنه، احساس میکنه یه جای کار ایراد داره. این فرد مثلا اگه قرار باشه این تعداد ریپورت در روز بده، این خب بقیه کارهای دیگه‌اش چی بوده؟ این که کارهای مهمتر، وظیفه اصلیش چیزای دیگه بوده. پس این که اینطوری بیان کرده یا در ما یا این تعداد استیمیت داده یا این تعداد اسسمنت انجام داده و نظایر اونها در واقع میتونه کارفرما رو دچار شک و تردید بکنه. از اون طرف هر چقدر خب احساس بکنه که کلیت مجموعه این اطلاعات و داده هایی که فرد در رزومه داده یا در جاب اینترویو داده اینا با هم یه تطابقی داره و اینا میخونه با هم، این اطلاعات در واقع با هم هماهنگ، بالانسه، این در واقع میتونه سبب بشه که اون اقدام وریفایبل بودن انجام بده. به هر حال اگر شما از این نوع اطلاعات، از این نوع داده ها در رزومتون نداشته باشید، در جاب اینترویو مطرح نکنید، عملاً این پروسه وریفایبل بودن اصلا عملی نیست، شدنی نیست و برای همین شما علیه خودتون دارید عمل میکنید. احتمالاً رزومتون اصلا کلاً حذف میشه یا اگه دعوت به مصاحبه بشید نسبت به بقیه شکست میخورید. اگر هم در مجموعه اطلاعاتی که دارید میدید به شکلی باشه که کارفرما احساس بکنه وقتی داره اینا رو حتی به صورت تجربه شخصی خودش داره اینها رو در واقع وریفای میکنه، اینا با هم نمیخونه، این اطلاعات با هم در تضاد داره،
هست، اونجا هم باز این علیه شما عمل میکنه. پس این یک وضعیتیه که شما چه از اون نظر که فرد تماس بگیره و با رفرنس شما سوال جواب کنه، چه تو اون مرحله‌ای که بره اطلاعات رو در شبکه‌های مجازی در پروفایل لینکدین شما و نظر اونها بیاد با محتوای رزومه و اون پاسخهایی که داده اینا رو مطابقت بده، ببینی که آیا اینا با هم در واقع همدیگر رو تایید میکنن یا نه. یا شما در مثلا جاب اینترویو یه چیزی گفتین، یه سری اطلاعات دادین، یه سری وظایفی رو ادعا کردین که بر عهده دارین، یه سری کارهایی رو گفتین که انجام دادین که این اصلا توی پروفایل لینکدین شما این رو تایید نمیکنه. خب اینا یه جنس دیگه ای هست از این که وریفای نشه. یا اون اطلاعاتی که شما داخل خود رزومه یا جاب اینترویو بیان میکنید، ارائه میکنید، اونها با هم تطابق نداشته باشه، این بحث وریفایبل بودن در واقع دچار مشکل میشه، وریفاید نمیشن، این اطلاعات با هم هماهنگ نمیشن. پس به هر حال این 3 تا پوینت مهمترین پوینت هاست در جاب اینترویو که تمامی پاسخهای شما همونطور که در ابتدا توضیح دادم باید سعی کنه به بهترین شکلی این رف پوینت ها رو در واقع پوشش بده و اونها رو به بهترین شکلی عرضه بکنه. هر چقدر شما تو این 3 مورد موفق تر باشید، یعنی پاسخهای شما یا اطلاعاتی که شما در رزومه میدید، پاسخهایی که در جاب اینترویو میدید، اینا مرتبط تر باشه با نیازی که اون کارفرما، اون ارگانیزیشن، اون دیپارتمان، اون مدیر خاص داره، هر چقدر بیشتر متناسب باشه با اون و هر چقدر نشون بدید که شما نسبت به بقیه در واقع برجسته ترید، سرترید و بهتر میتونید اونها رو انجام بدید و هر چقدر که بهتر بشه اونها رو وریفای کرد و در این پروسه وریفای شدن، در این پروسه راستی آزمایی در واقع شما سربلندتر در بیایید، شانس شما برای اینکه اون جابو بگیرید بیشتر میشه. لطفاً اگر محتوای این ویدیو رو مناسب و مفید تشخیص دادید، اون رو با دیگران هم به اشتراک بذارید و به دیگران اطلاع بدید که چنین ویدیوهایی تولید میشه تا بتونه کمک کنه به ما که ویدیوهای بیشتری تولید کنیم برای شما. اگر نکته یا پرسشی دارید در بخش کامنت ها اطلاع بدید. اگر از این جنس ویدیوها خوشتون میاد، اونها رو مفید میدونید، حتما به من اطلاع بدید تا تعداد بیشتری از اونها رو برای شما تولید بکنم. و امیدوارم با این اطلاعاتی که از طریق این ویدیو و سایر ویدیوهای خودمون در فضای یوتیوب میدیم و سایر خدماتی که داریم، شما بتونید به بهترین شکلی رزومه خودتون رو آماده بکنید و در جاب اینترویو هم موفق بشید.